سلام رفقای توسینسایی، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این قسمت میخوایم یه دونه تصویر متحرک دیگه ایجاد کنیم با حالا تایم بیشتر و با جزئیات بیشتر. توی قسمتی که راجع به تصویر متحرک صحبت کردیم و خیلی روش مانور ندادیم برای این بودش که خیلی سخت نشه براتون، در حد اینکه بتونید یه آبجکت رو تغییر بدید این کار رو انجام دادیم. حالا میخوایم یه مقدار شلوغ‌تر کنیم کارمون رو. من نرم افزار فتوشاپ رو باز میکنم و یه تصویر رو انتخاب میکنم. اوکی، حالا با ابزار کویک سلکشن میام این آبجکتم رو انتخاب کنم. میام یه دونه ابزار کویک رو انتخاب میکنم و همینجوری اصلا میزنم انتخاب شه دیگه، کیفم باشه. میخوام یه استوری مانند بسازم برای مثلا تهرانگردی یک روزه. آلت رو که شما پایین نگه دارید میتونید هر قسمتی رو که نخواستید رو از قسمت سلکت شده کم کنید. کنترل جی رو میزنم که یه دونه ازش کپی بگیره برای من و با نگه داشتن دکمه کنترل و انتخاب تایملاین بک‌گراندم از بخش سلکت میام داخل مودیفای اکسپند رو میزنم و به یه اندازه که حالا دل بخواهتون رو مثلا 20 پیکسل رو میگم برای من اکسپند کنه، یعنی بیاد بیرونتر. لایه بک‌گراندتون حواستون باشه که فعال باشه. میایم داخل تب ادیت، فیل و کانتنتش رو روی کانتنت اور قرار میدم و اوکی رو میزنم و منتظر میمونم که اون تصویری که روی بک‌گراند من بوده و من سلکتش کردم رو حذف کنه و اون قسمت سلکت شده برای من باقی بمونه. الان من این لایه رو چشمش رو بردارم، میبینید برای من حذفش کرده. کنترل دی رو که من بزنم از حالت سلکت خارج میشه. قفل بک‌گراند رو حواستون باشه که باید بردارید. حالا هر دو لایه رو باید جدا جدا من اسمارت آبجکتش کنم. این از این، اینم از این. اوکی، حالا میام بالاتر این لایه یه لایه ایجاد میکنم برای تکستم. یه متنی رو میخوام ایجاد کنم، مثلا بنویسیم، بیاید اول یه رکتنگل بکشیم. میام پایین، مثلا اینجا یه دونه رکتنگل من ایجاد میکنم. رنگش رو هم میذاریم، مثلا چه رنگی بزنیم بچه‌ها؟ یه رنگی رو بهش میدیم. اوکی، خوبه این. حالا دوباره میام همین لایه رو هم اسمارت آبجکت میکنم و بالای این لایه یه لایه دیگه ایجاد میکنم و روش میخوام تکستم رو ایجاد کنم. مینویسم، کیبوردم فارسی میکنم، مثلا مینویسم تهران رو یک روزه بگرد، یه علامت ترجمه مثلا میذاریم. خب کنترل ای رو میزنم، رنگش رو میذارم این رنگی خاکستری مانند و سایزش رو بزرگ. خب این تهران رو یک روزه. اوکی، من این تیک رو میزنم که تایید بشه. حالا میام یه دونه تکست دیگه این لایه رو هم به اسمارت آبجکت تبدیلش میکنم. همشون الان اسمارت آبجکت شدن. اوکی، یه لایه دیگه ایجاد میکنم. این بالا مثلا میخوام بنویسم که یه دونه تکست خالی مینویسم. میخوام بنویسم همین سه‌شنبه. خب اوکی، جابجاش میکنم، میذارمش اینجا و این رو هم به اسمارت آبجکت تبدیل میکنم. الان من کل لایه هایی که میخوام روش ادیت انجام بشه رو اعمال کردم. خب حالا میرم از بخش ویندو، از تب ویندو تایملاین رو فعال میکنم و کرییت ویدیو رو میزنم. الان میبینید همه اون کارهایی که من میخوام انجام بدم اینجا برام آماده است. خب همین سه‌شنبه یه دونه
ازش کنترل وایسید اینو باز کنیم اول، یه ترانسفورم این همینجا باشه، یه این دکمه رو که من بزنم یه دونه دیگه برام ایجاد میکنه دیگه، این که همینجاه، مثلا میام روی تایم فریم 4 ثانیه. خب خودش اسنپ میکنه براتون. خب یه دونه دیگه ایجاد میکنم و کنترل تی رو که من بزنم میتونم با نگه داشتن دکمه شیفت این رو بزرگ کنم، تایید. حالا ببینیم چه اتفاقی الان افتاد. خب اوکی، این تا اینجاش حله. حالا من این رو میبندم، دوباره تهران رو یک روزه بگرد میام پایین، تهران رو یک روزه بگرد رو باز میکنم، ترانسفورمش رو فعال میکنم. این یکی رو میخوام یه دونه روی 4 ثانیه ایجاد کنم. اوکی، میخوام این یکی رو مثلا از پایین به بالا بیاد، مثلا اینجوری بیاد اینجا باشه. خب ببینیم الان چه شکلی میشه. ببینید بچه ها الان میبینید یه ذره میچرخه، انگار چپ و راست میشه متن من. اگر شما با دکمه های روی کیبورد این کار رو انجام بدید این اتفاق نمیفته دیگه. خب این هم برای این موضوع، این رو هم ببندیم. پس اینم اوکی شده، تهران رو یک روزه بگردم اوکی شده. میام دوباره این رکتنگل یک میشه همین دیگه، این رو باز میکنم و ترانسفورم یه دونه روی 4 ثانیه ایجاد میکنم. خب روی 4 ثانیه میخوام مثلا رنگش تغییر کنه، یه کنترل تی میزنم و میتونم البته رنگش هم تغییر ندم، این مثلا کوچیک باشه بره به بزرگ، اینجوری فکر کنم جذاب تره. ببینیم، آره این خیلی بهتر شد. این رو هم میبندم. بعد برای تصویر بک‌گراندم این رو هم یه دونه ترانسفورم براش ایجاد میکنم و یه دونه هم مثلا اینو میارم روی 4 ثانیه. خب یه دونه ایجاد میکنم اینجا، کنترل تی رو که من بزنم میتونم این تصویرم رو یه مقدار بزرگش میکنم، اینتر رو میزنم ببینم این تصویر چه شکلی شد. به این شکل اوکیه دیگه. بک‌گراندش رو هم نمیخوام اصلا تغییر بدم، میخوام همینجوری بک‌گراندش ثابت بمونه. این پایین دیگه ببینیم چه کاری رو میتونیم انجام بدیم. یه دونه موزیک میتونیم روش اعمال کنیم که اد آدیو رو من بزنم، میام داخل دانلود هام، یه دونه موسیقی باید پیدا کنیم براش. مثلا حالا آهنگ حامیم رو مثلا ما میذاریم روش، مهم نیستش الان، فقط در حدی که بخوایم آهنگ داشته باشه. خب آهنگ رو هم اعمال کردم، فقط باید بیام از انتهای کار این رو هی جمعش کنم، جمع کنیم تا برسه به اون میزانی که برای استوریمون یا حالا ویدئویی که میخوایم ایجاد کنیم تایم در نظر گرفتیم. 10. خب خیلی شد، بیایم حالا اینجا. اوکی. خب حالا من این رو باید بیام داخل فایل اکسپورت رندر ویدیو رو بزنم تا برام رندر بگیره. حتما روی HD264 باشه، مدیوم خوبه، اسمش هم که هیچی. اینم که روی دسکتاپ رندر رو من میزنم، میتونم ابعادش رو کم کنم که این کار رو برام انجام بده. منتظر میمونیم، یه مقدار منتظر بمونید، این کار رو براتون انجام میده و ویدئو شما آماده میشه. این رو حتما شما تست کنید، چون الان من اومدم یه دونه عادیشو ساختم، یه فقط اسنوپ داگ رو طراحی کردیم با هم که می اومد عقب مثلا تصویرش و اینا، ولی شما حتما باید با
جزئیات بیشتر این کار رو انجام بدیم. واسه همین من الان دارم یه نمونه دیگه براتون ایجاد میکنم که شما بهتر این موضوع رو درک کنید و حتما این کار رو انجام بدید دیگه جوری نباشه که بخواد بمونه، مثلا بگید خب این که متوجه شدیم پس مهم نیست دیگه بریم ویدیو بعدی. نه، حتما این رو تمرین کنید، حتما اصلا توی فضای مجازیتون برای خودتون طراحی کنید و ازش استفاده کنید. هر چیزی که ما دیگه یاد گرفتیم رو شما میتونید با همین کار ترکیب کنید و ازش رندر بگیرید. حواستون باشه فقط مثل اون قسمتی که برای من ارور داد اندازه تصویرتون رو در نظر گرفته باشید. بیایم ببینیم که چه اتفاقی رخ داده. خیلی هم عالی شده و ازش حتما استفاده کنید. امیدوارم که این قسمت مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعد که مجدد در خدمتتون باشم شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.